افزار یا اپلیکیشن ما سهولت ترجمه از لسانهای انگلیسی و آلمانی موجود می باشد و این نرم افزار در موبایل های اپل و اندروید دستیاب است. هزینه این نرم افزار آکسیشورو است. علاوه بر این شما می توانید با این نرم افزار برای امتحان آمادگی بگیرید، اما شما نمی توانید امتحان را با فارسی بدهید، بلکه باید امتحانات با لسانهای آلمانی یا انگلیسی سپری گردد. اگر شما با نرم افزار ما برای امتحانات آمادگی میگیرید، در بخش تنظیمات گزینه موجود است و آن را فشار دهید. پس از آن لسان خودتان که فارسی می باشد پنهان می گردد. بعد از آن به طور نرمال فقط گزینه آلمانی و انگلیسی می ماند. پس شما می توانید با استفاده از نرم افزار ما حداقل از 1 الی 1.5 ماه امتحاناتتان را که پروفینگ نامیده می شود پاس کنید و همچنان در نرم افزار ما کورس نظری آلمانی در ارتباط با جواز رانندگی نیز موجود می باشد و از این لحاظ شما همچنین باید بگویید که